به نام خدا. با سلام خدمت همراهان گرامی. امروز با یک مدل بافت زیبایی دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. این مدل مناسب برای انواع بافت برای کودکان، بولیز، ژاکت هستش. تعدادونایی که ما برای این مدل نیاز داریم مضربی از عدد 12 به اضافه 1 و 2 تا دونه برای حاشیه‌تون در نظر بگیرید. این مدل در 16 رنج کامل میشه. روی کارمون هست و پشت کار. تقریبا مدل حالت شکل ماهی میافته براتون. از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیو جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. با هم نمونه کار رو شروع میکنیم. خب برای نمونهمون گفتیم مضربی از عدد 12 به اضافه 1 و 2 تا دونه برای حاشیه. من 15 دونه سر انداختم. درجه اول رو شروع میکنیم. دونه حاشیه‌تون رو برمیدارین، 3 تا به زیر، 1 2 3. 2 تا یکی به صورت برعکس میخوایم انجام بدیم. دونه هاتون رو مرتب کنین و از این سم به صورت برعکس 2 تا یکیشون بکنیم. یه ژوته، 3 تا به زیر، 1 2 3. یه ژوته، 2 تا یکی به صورت ساده به زیر، 2 تا یکی میشه. 2 تا به زیر، 1 2. تعدادونامون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه. یک دونش رو به زیر میزنین و دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج دوم. حاشیه رو برمیداریم، 3 تا به زیر، 1 2 3. 7 تا به رو، 1 2 3 4 5 6 7. 2 تا به زیر، 1 2. تعدادوناتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه. یک دونش رو به زیر میزنین و دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هست. میریم رج سوم. دونه حاشیه رو برمیداریم، 2 تا به زیر، 1 2. 2 تا یکی به صورت برعکس اول مرتبشون کنیم و از این سم 2 تا یکی رو انجام میدیم. یه ژوته، 5 تا به زیر، 1 2 3 4 5. یه ژوته، 2 تا یکی به صورت ساده با هم 2 تا یکی میشه و یک دونه به زیر. تعدادوناتون کامل شد. دوباره تکرار رو از اول انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه. یک دونش رو به زیر میزنین و دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج چهارم. دونه حاشیه رو برمیداریم، 2 تا به زیر، 1 2. 9 تا به رو، 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. یک دونه به زیر. تعدادوناتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه. یک دونش رو به زیر میزنین و دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هست. میریم رج پنجم. دونه حاشیه رو برمیداریم، یک دونه به زیر میزنیم، 2 تا رو به صورت برعکس 2 تا یکی میکنیم. یه ژوته، 7 تا به زیر، 1 2 3 4
5 6 7 یه ژوته 2 تا یکی ساده به زیر. تعداد دونه‌های مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه. یک دونش رو به زیر میبافین و دونه آخرم که دونه حاشیه هست. میرسیم به رج ششم. دونه حاشیه رو برمیداریم، یک دونه به زیر میزنیم و 11 تا برو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. تعداد دونه هاتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه. یک دونش رو برو میزنین و دونه حاشیه‌تون هم میبافین. میرسیم به رج هفتم. رج هفتم دونه حاشیه رو برمی‌دارین، تمام دونه هاتون رو به زیر میبافین. میرسیم به رج هشتم. دونه حاشیه رو برمی‌داریم، یک دونه به زیر، 11 تا به رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. تعداد دونه‌هاتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه میمونه، یه دونش رو به زیر میبافیم و دونه آخر که دونه حاشیه‌تون هستش. میرسیم به رج نهم. حاشیه رو برمی‌داریم، 2 تا به زیر، 1 2 یه ژوته، 2 تا به صورت ساده به زیر با هم یکی میشه. 5 تا به زیر، 1 2 3 4 5 2 تا یکی به صورت برعکس انجام میشه. یه ژوته، یه دونه به زیر. تعداد دونه‌های مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه، یک دونش رو به زیر میزنین و دونه آخر که دونه حاشیه‌تون هست. میرسیم به رج دهم. حاشیه رو برمی‌داریم، 4 تا به رو میزنیم. 1 2 3 4 5 تا به زیر. 1 2 3 4 و 5 3 تا به رو. 1 2 3. تعداد دونه‌های مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه، یه دونه رو به زیر میزنیم و دونه آخر که دونه حاشیه‌تون هست. میرسیم به رج 11. حاشیه رو برمی‌داریم، 3 تا به زیر، 1 2 3 یه ژوته، 2 تا یکی به صورت ساده، 3 تا به زیر، 1 2 3 2 تا یکی به صورت برعکس، اول مرتبش کنین و بعد 2 تا یکیتون رو انجام بدین. یه ژوته، بعد 2 تا به زیر، 1 2. تعداد دونه‌های مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه، یک دونش رو به زیر میزنیم و دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج 12. حاشیه رو برمیداریم، 5 تا به رو، 1 2 3 4 و 5 3 تا به زیر، 1
2 3 4 تا به رو 1 2 3 4 تعداد دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه. یک دونش رو به زیر میزنیم و دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میرسیم به رج 13. دونه حاشیه رو برمیداریم 4 تا به زیر 1 2 3 4 یه ژوته 2 تا یکی به صورت ساده انجام میشه. یه دونه به زیر 2 تا یکی برعکس 2 تا رو مرتب کنیم و از این سمت به صورت برعکس 2 تا یکیتون انجام بدید. یه ژوته 3 تا به زیر 1 2 3 تعداد دونه‌های مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدید. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه. یه دونه به زیر و دونه آخر که دونه حاشیه‌تون هست. میریم رج 14. حاشیه رو برمیداریم 6 تا به رو میزنیم 1 2 3 4 5 6 یک دونه به زیر 5 تا به رو 1 2 3 4 و 5 تعداد دونه‌هاتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه. یک دونهش رو به زیر میزنیم و دونه آخر که دونه حاشیه‌تون هست. میرسیم به رج 15. حاشیه رو برمیدارین تمام دونه‌هاتون رو به زیر میبافین. میرسیم به رج 16. دونه حاشیه رو برمیداریم 6 تا به رو 1 2 3 4 5 6 یک دونه به زیر 5 تا به رو 1 2 3 4 5 تعداد دونه‌های مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه. یک دونهش رو به زیر میزنین و دونه آخر که دونه حاشیه‌تون هست. خب ببینید عزیزان مدل ما الان کامل شد. شما مجددا از رج 1 تا 16 رو تکرار کنین تا مثل نمونه کار من مدلتون پشت سر هم قرار بگیره. باز هم از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیو جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. امیدوارم این نمونه کار رو ببافیم و از اون خوشتون بیاد.